در سرزمینی که دروغ حکومت می کند، مردمانش با دروغ از هم نام می دوزند و هرچه سگ دو بزنند یک زندگی بخور نمیری خواهند داشت. کار بعدی، پاپوش هایی که برایم بافتی هیچ کدام اندازه پاهایم نشد، در عوض روپوش خوبی برای قلبم شد، گرمم می کند. اگر تو نبودی آدم ها حرف هایی اضافه بودند و هیچ وقت شعر نمی شدند. دوستت دارم و این دوست داشتن اندازه نداشت. از جنگل ها، کوه ها، آسمان ها گذشت. کم کم داشت می رسید به خدا و من مانده بودم بین دو خدا. کدام یک را بیشتر دوست می داشتم؟